جهانی که ما در اون زندگی میکنیم در طول دوره انسان همیشه آروم و بی‌آزار بوده. اما در نقطه ای از داستان واقعی ما همه چی از بین میره. هر چیزی که تا الان وجود داشته به آرومی در تاریکی فرو میره. اما آخرین اتفاق جهان هستی چیه و چه زمانی اتفاق میفته؟ بیایید به انتهای جهان سفر کنیم و به آخرین اتفاق کیهان نگاه کنیم. برای فهمیدن این اتفاق ما در ابتدا باید به ابتدای جهان سفر کنیم. پس از یک تولد آشفته، جهان ما مانند نوزادی خواب‌آلود، گرم و تاریک، پر از ابرهای چرخان هیدروژن و هلیوم داغ بود. در واقع داستان آفرینش ما حکایت این گازه و به کجا ختم شدنش مسیر پیدایش ماست. کمی بعد کیهان ما مشغول ساخت اولین نسل از ستارگان شد. این ابرها عظیم بودند و محیط بسیار خشنی داشتند و عناصر جدیدی رو ساختند. اما وقتی منفجر شدن، اکثر این عناصر جدید رو به فضا پرتاب کردند. ستارگان بیشماری متولد شدند و گاز موجود در کیهان رو جمع کردند. ماده رو به دور خودشون چرخوندند و در این چرخه هر نسل از ستارگان گاز و عناصر جدید خود رو به نسل بعدی انتقال دادند. اما تمام گاز موجود به این ابرهای بزرگ برگشت داده نمیشد. هر بار که نسل جدیدی از ستارگان شکل می گرفت، کوتوله‌های قرمز بیشتری ساخته میشد که به آرومی سوختن و تریلیون ها سال عمر می‌کردند. وقتی این کوتوله‌های قرمز می‌مردن، گاز خودشون رو به کیهان آزاد نمی‌کردن، بلکه به کوتوله‌های سفید تبدیل می‌شدن. بنابراین کوتوله‌های قرمز گاز بیشتری رو برای مدت طولانی‌تری نگه می‌داشتند. مقدار کمی از گاز برای همیشه در بقایای دیگر ستارگان مرده حبس می‌شد. ستاره‌های نوترونی و سیاه‌چاله‌ها. این اتفاق خیلی بد بود، چون که مواد اولیه موجود برای ستاره‌های جدید رو کاهش میداد. در این دوره کیهان ما خانه بزرگیه و تا میلیاردها سال به همین شکل باقی میمونه. اما بیشتر گاز و مواد اولیه یا مصرف شده یا به دام افتاده. بیش از 90% از ستارگانی که تا به الان متولد شدن قبلا متولد شدن. برای رسیدن به آخرین اتفاقی که تا به الان رخ داده، همه اتفاقات دیگه باید از اول رخ بدن. چند صد میلیارد سال آینده سرگرم کننده است و زمان بسیار خوبی برای اکتشافات کهکشانی خواهد بود. اما قدم به قدم ستاره‌ها و ستاره‌های بزرگی مانند خورشید ما از بین خواهند رفت. در نهایت تقریبا همه ستارگان کوتوله‌های قرمزی میشن که به آرومی میمیرن. آیا این پایان همه چیزه؟ خب البته نه. کاملا طی چند تریلیون سال آینده گازهای کیهانی بالاخره تموم میشن. حدود 88% از جرم هر کهکشان رو کوتوله‌های سفید تشکیل میدن. 2% اون رو ستاره‌های نوترونی و سیاه‌چاله‌ها و حدود 10% اون رو غول‌های گازی و کوتوله‌های قهوه‌ای تشکیل میدن. کوتوله‌های سفید اجساد ستارگان قدیمی هستند. خیلی از زمین خودمون بزرگتر نیستن، اما به طور متوسط به اندازه نیمی از خورشید ما جرم دارند. بعضی از اونها میتونن بیشتر هم جرم داشته باشن. این باعث میشه که اونها بعد از ستاره‌های نوترونی و سیاه‌چاله‌ها سومین اجرام متراکم در جهان باشن. چیزی در حدود 1 میلیون برابر چگالتر از خورشید امروزی. از اونجایی که اونها قبلا ستاره‌های فعالی بودن، سطح اونها میتونه تا 150,000 درجه گرم بشه. کوتوله‌های سفید کره‌های کم نورتر، داغتر و متراکمتری هستند که دیگه هیچ کاری نمیتونن بکنن. اما در نهایت حتی کوتوله‌های سفید هم خواهند مرد، چون که به آرومی گرمای خودشون رو از دست میدن. این نابودی حداقل 10 تریلیون سال طول میکشه که بیش از 700 برابر بیشتر از سن کیهان الان ماست. همونطور که اونها خنک میشن، جهان اطراف اونها به طور غیر قابل برگشتی تاریک میشه، چون که کوتوله‌های سفید بیشتری میسوزن و به پوسته‌های مرده تبدیل میشن. کوتوله‌های سیاه کره‌هایی از مرگ هستند، به سردی خود فضا، نامرئی و در پس زمینه تاریک فضا قایم شدن. در طی تریلیون ها و تریلیون ها سال هر شیئی در کهکشان در نهایت به یه فضای خالی وارد میشه یا مدار اون تحلیل میره و در یک سیاهچاله مرکزی در هسته خودش سقوط میکنه و نابود میشه.
در حدود 1 کوینتیلیون سال همه کهکشان‌ها تبخیر میشن و تمامی اجسام و مواد از بین میرن و وقتی به درون یک کهکشان سفر میکنید فقط به داخل نیستی و سیاهی بیپایان پا میذارید. با این حال هنوز یه سری فعالیت در حال رخ دادنه. سیاهچاله‌ها در حال مرگ هستن اما بسیار آروم. اونها با انتشار تشعشعات هاکینگ از بین میرن تا زمانی که انقدر کوچیک بشن که در آخرین نورشون بمیرن. زمان لازم برای نابودی یک سیاهچاله رو 1 سال گوگل مینامن. این 10 به توان 100 سال طول میکشه تا آخرین سیاهچاله فوق عظیم بمیره. این عدد اونقدر پوچه که هیچ چیزی برای مقایسه با اون وجود نداره. شاید برخی از موجودات زنده میتونستن در اطراف سیاهچاله‌ها زنده بمونن، اما حتی این گزینه علمی تخیلی با پایان عمر این سیاهچاله به پایان میرسه. پس از این مدت زمان طولانی و ناراحت کننده ما حتی به پایان آخرین اتفاق کیهان هم نزدیک نشدیم. حالا زمان کوتوله‌های سیاهه. معلوم شد که فیزیک عجیبی در داخل پوسته مرده ستارگان در جریانه. فیزیک عجیب کوتوله‌های سیاه. کوتوله‌های سیاه کره‌ای به اندازه زمین هستند که جرم اونها به اندازه یک ستاره است، اما تقریباً به اندازه صفر مطلق سرد شدن. ستارگان به دلیل گرمای شدیدشون در هسته هاشون زنده میمونن. پس چرا کوتوله‌های سیاه در سیاهچاله به داخل خودشون فرو نمیریزن؟ چه چیزی اونها رو در کنار هم نگه داشته؟ در اعماق یک کوتوله سیاه ماده به چگالی میلیون ها برابر بیشتر از هر چیزی که روی زمین میبینیم فشرده میشه. فشار انقدر زیاده که الکترون ها نمیتونن با هسته ها ترکیب بشن و اتم رو تشکیل بدن. در عوض ماده عجیب و تباه شده‌ای وجود داره. هسته ها توسط وزن ستاره فشرده میشن و در یک شبکه محکم قفل شدن، در حالی که الکترون ها ماده پلاسما رو بین اونها تشکیل میدن. این الکترون ها ستاره رو کنار هم نگه میدارن. ما در حال یک واکنش ساده سازی هستیم. بیایید ماده رو به عنوان قطار و مترو و الکترون رو به عنوان مسافرات تصور کنیم. اگه صندلی‌های خالی وجود داشته باشه، مسافرا با فاصله از هم میشینن، چون که به فضای شخصی خودشون اهمیت میدن. اما از اونجایی که یک کوتوله سیاه بسیار متراکمه، مثل این میمونه که مسافرای بیشتری رو وارد قطار کنیم. جاذبه به داخل این قطار فشار میاره و سعی میکنه اونها رو فرو بپاشه. مسافرا مجبور میشن نزدیک هم بشینن و یا حتی بایستن که از این کار متنفرن و بنابراین مسافران یا الکترون‌های ما سعی میکنن تا جایی که میتونن در برابر گرانش فشار بیارن. به این ترتیبه که الکترون‌ها در قطار شلوغی که کوتوله سیاه روزهای وحشتناکی رو سپری میکنن و با این کارشون ستاره رو زنده و سر پا نگه میدارن. هر چیز دیگه ای در جهان ممکنه قبلا فرو ریخته باشه، اما این ذرات ریز تا آخر الزمان به یکدیگر فشار میارن. البته که مکانیک کوانتوم همه چیز رو خراب نمی‌کرد، ممکن بود این اتفاق تا آخر الزمان کش بیاد. اگه بخوایم خیلی داستان رو ساده کنیم، وقتی ذرات به اندازه کافی به هم نزدیک میشن، گاهی اوقات میتونن به یکدیگر بپیوندن و با هم ترکیب بشن. فرایندی به نام تونل زنی کوانتومی. این به طور مداوم در ستارگان به دلیل گرمای شدید اونها اتفاق میفته. این یکی از دلایل کلیدیه که ستاره‌ها میتونن عناصر رو به عناصر جدید ترکیب کنن. اما در دمای نزدیک به صفر مطلق نیز این اتفاق میفته، اما بسیار به آرومی. این آخرین مرحله برای ایجاد آخرین اتفاق جالبیه که تا به حال در جهان ما رخ داده. در اینجا در مرکز این کوتوله سیاه تنها چیزی خارق‌العاده رخ میده. برای 1 تریلیون سال هیچ اتفاقی رخ نمیده. آیا میتونید باور کنید 1 تریلیون سال بدون فعالیت، اما کمی بعد یک واکنش همجوشی رخ میده و 2 هسته کربن با تونل زدن کوانتومی با هم ترکیب میشن و به منیزیم تبدیل میشن. 100 تریلیون سال دیگه میگذره و دوباره اتفاق میفته. بعد از اون هیچ چیز دیگه برای بازیلیون سال دیگه اتفاق نمیفته و ناگهان 2 هسته اکسیژن به سیلیکون تبدیل میشن. با گذشت سالها هسته های کوتوله های سیاه منجمد به آرومی با هم ترکیب میشن و باعث ساختن هسته های جدید و سنگین تر میشن. وقتی این هسته ها سنگین تر میشن، زمان بسیار طولانی تری طول میکشه تا با هم ترکیب بشن، اما با توجه به زمان کافی در نهایت این اتفاق
اتفاق میفته. مدت زمان بسیار زیادی رو که برای تبخیر شدن یک سیاهچاله بسیار پر جرم طول کشید رو به خاطر دارید. این زمان برای فعالیت به وجود اومدن عناصر سنگین‌تر فقط به اندازه یک پلک زدنه. تفاوت بین یک ثانیه و تریلیون ها سال معنای خودش رو از دست میده. با گذشت زمان که البته واژه‌اش برامون پوچ شده، هسته‌ها به عناصر سنگین‌تر تبدیل میشن. این اتفاق تا زمانی طول میکشه که هسته‌های سیلیکون با هم ترکیب بشن و نیکل 56 رو تشکیل بدن. نیکل 56 بسیار رادیواکتیوه و این به معنی ناپایدار بودنه. وقتی که نیکل 56 میپوسه به آهن تبدیل میشه. دو پوزیترون رو آزاد میکنه که در اصل بهشون الکترون پادماده یا ضد ماده میگن. این دو پوزیترون دو الکترون رو پیدا میکنن و الکترون ها و خودشون رو نابود میکنن که این یک مشکله. به یاد داشته باشید که چگونه الکترون های ناراحت فشاری رو برای نگه داشتن ستاره در کنار هم ایجاد میکردن. از بین بردن الکترون ها به این معنیه که الکترون های کمتری در اونها کمک میکنن تا ستاره رو سر پا نگه دارن. از دست دادن یک الکترون به اونها فضای بیشتری رو برای راحت بودن نمیده، بلکه فقط باعث میشه گرانش سخت‌تر و فشرده‌تر بشه و همین یه ذره فضا رو هم که مونده از اونها بگیره. در مورد عظیم‌ترین کوتوله‌های سیاه این فاجعه بارتره. ذره ذره کوتوله سیاه به کره از آهن تبدیل میشه و الکترون‌های بیشتری رو از بین میبره. برای چیزی در حدود 10 به توان 1000 سال هیچ اتفاق نمیفته، اما در نهایت اتفاقی که ما منتظرش بودیم رخ میده. کوتوله سیاه الکترون‌های بیشتری رو از دست میده و دیگه نمیتونه جرم عظیم خودش رو تحمل کنه و به یک فروپاشی کنترل نشده تبدیل میشه، یک ابرنواختر. این انفجار در ابتدا شبیه به یک انفجار کوچیکه، اما کمی بعدتر از اون انرژی بزرگش آزاد میشه و چیزی به شعاع یک کهکشان رو روشن میکنه و اما باز هم مثل همیشه دوباره جهان خالی از نور میشه. لحظه زیبا که هیچ کس از اون لذت نخواهد برد و کمی بعد از اون به همون سرعتی که شروع شده همه چیز تموم میشه. دوباره تاریکی و پوچی همه جا رو فرا میگیره. این آخرین چیزیه که در جهان ما اتفاق میفته. جهان ممکنه حالا کاملا مرده باشه، اما هنوز به پایان سفر خودمون نرسیدیم. این در آینده انقدر دور اتفاق میفته که کلمه برای همیشه دور به سختی برای اون قابل توصیفه. امروزه کیهان بهترین جاییه که میتونه برای ما باشه و شما میتونید امشب رو راحت بخوابید و بدونید که آخرین اتفاقی که در کیهان قرار رخ بده برای همیشه فاصله داره. در حال حاضر هنوز چیزهای جالب زیادی برای کشف وجود داره و بهتره هر چه زودتر شروع به کشف اونها کنیم. بیشتر در مورد دنیایی که در اون زندگی میکنیم باید بفهمیم. ما در آینده‌ای که هیچ کس نمیخواد در اون باشه سفر کردیم و نابودی همه چیز رو دیدیم. ولی آیا میدونید که انسان چقدر بلا به سر زمین خودش آورده؟ دانشمندان احتمال میدن که ما زمین رو غیر قابل سکونت کنیم و پیشنهاد میدن که به سیارات دیگه‌ای سفر کنیم. اونها یه منظومه سیاره جدید رو پیدا کردن که 6 تا سیاره برای سکونت انسان داره. پیشنهاد میکنم برای فهمیدن این قضیه روی ویدئویی که روی صفحه نمایشتون میاد کلیک کنید. راستی قبل رفتن لایک این ویدیو، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.